دکتر سید محمد نقوی تاریخ پژوه از کراچی با ما همراه هستند. آقای دکتر سلام، وقت شما بخیر. سلام، وقت شما بخیر. در رابطه با پیشینه نسخ خطی اسلامی در شمال آمریکا به زبانهای مختلف لطفاً توضیح بفرمایید. عرض کنم که ببینید در آمریکا، حالا کلن در غرب و در آمریکا، این نسخ خطی اسلامی به عنوان یک سری آثار اسلامی از تقریبا میشه گفت از قرن 16 به بعد، وقتی مخصوصا وقتی که سفر به این سمت از جهان زیاد شد در غرب و در آمریکا یکم بعد از اروپا، این مجموعه دارها شروع به جمع‌آوری نسخ و آثار تاریخی اسلامی، مخصوصا البته در آمریکا شرقی بود که حالا بعد اکثرش اسلامی هست، شروع کردن و از اون زمان این کتابخونه ها و این مجموعه ها در آمریکا و جاهای مختلف شکل گرفت و پیشینش برمیگرده به قرن‌های قبل، که مثلا شاید از قرن 17 به بعد هستش که این مجموعه اونجا یواش یواش شکل گرفت، که عموماً بیشتر به شکل مجموعه خصوصی بوده اوائل، که بعد اینا رو حالا به دانشگاه‌های مختلف، به کتابخونه‌های مختلف که شکل گرفتن هدیه کردن و اونجا با تو این کتابخونه‌ها جایی گرفته این نسخه ها. بله جناب نقوی، دلیل گرایش به این گونه میراث‌های تاریخی اسلامی در کشورهایی همچون آمریکا و سایر کشورهای غربی چیه؟ همونطور که عرض کردم، دلیل اولی، یعنی چیزی که باعث شد به این سمت بیاند غربی ها، اول که همین بحث مجموعه داری و باستانشناسی بود که با مطالعات باستانشناسی و مطالعات تاریخی خب به این سمت اومدن و آثار رو از اینجا، حالا عموما خیلی هاشو البته بیشتر تو با کشورهایی مثل فرانسه و بریتانیا و اینا هستش که حالا اینا به یک روش های شاید غیر قانونی بردن، ولی بقیه عموما به صورت با خرید آثار و نسخه، چون اون موقع خیلی از این نسخه برای ما تو این بخش از جهان زیاد بود و اهمیتی به اون شکل قائل نبودن مردم برای نسخه، خب اینا رو می‌خریدن و می‌بردن و اونجا این از مجموعه داری شروع میشه این قضیه، و بعد یواش یواش به سمت بحث‌های علمی و تحقیقات تاریخی میاد که حالا اون مجموعه دارها و علمایی که دانشمندان غربی از این طریق وارد مطالعات اسلامی اینا میشن، و بعد که وارد مطالعات اسلامی و تاریخ اسلام میشن، حالا اون نسخه هایی که مربوط هست رو بیشتر، یعنی قبلا به سبک جمع‌آوری کلی نسخه ها بود و بعد به صورت هدفمند حالا نسخه هایی که نسخه های کتاب های خاص، نسخه های مخصوص رو خریداری میکنن و هنوزم این روش ادامه داره، یعنی کتابخونه های آمریکا مخصوصا و حالا بعضی کتابخونه های اروپایی مثل کریپت کتابخونه بریتانیا، اینا هنوزم نسخه ها رو خریداری میکنن از کشورهای مختلف و به این ممنونم علاقه دارن.